سلام علیکم. علیک السلام. حالتون حالت چطوره برادر؟ خوبم، خدا رو شکر. جانم. امروز خیلی معطلم کردین. یه ذره سخت گذشت. من از صبح نشستم اینجا. ببینید قربان، بنده باید 8 صبح دادگاه باشم. بعدم انقدر پرونده میاد زیر دستم که الانم یه راست از دادگاه اومدم اینجا. بگذاریم. الان چطور میتونم کمکتون کنم قربان؟ راستش پسر من یه ازدواج دیگه هم با به طبع خودش داشته. میخواین با این ازدواج دوم چی کار کنین؟ طلاق. برگه های طلاقو در اختیارم قرار بدین. خب آیا پسرتونم حاضره که اون دختر رو طلاقش بده؟ بله حاضره. پس یه کاری کنین، کپی اوراق شناسایی دختر و پسر رو برای من بیارید. کپی مدارک شناسایی خودتونم همراهش باشه. بدین به من. واحد یه لحظه بیا داخل لطفا. ممنون. جانم قربان. واحد اینا رو بگیر. حتما. مدارک داخلشه. برگای طلاق آماده کن. باشه؟ و شما برادر اخلاق میشه لطفا همراهیشون کنین؟ و برگه ها رو بدید که هر دو نفر امضاشون کنن. باشه؟ بعدم برای من بیارینش. بسیار خوب. بفرمایید قربان. سلام خواهر، حالت چطوره؟ راستش خیلی به هم ریختم، خیلی نگرانم کوثر. مگه چی شده خواهر؟ سعید زندگی دخترمو جهنم کرده. تازگی هم با گوشای خودم شنیدم دعوا میکردن. خدا حفظشون کنه. یه حقیقتی رو بهت بگم خواهر، منم تا حدودی فهمیده بودم که با هم خوشحال نیستن. بهت نگفتم که یه وقت ناراحت نشی و قصه نخوری. ببین کوثر، من زهرا به سعید دادم فقط برای اینکه برادر اخلاق ازم خواسته بود، ولی رفتار سعید با زهرا قابل تحمل نیست. میدونی که شبا جدا از زهرا میخوابه؟ خواهر نکنه سعید با یه دختر دیگه ای آشنا شده؟ آره، یه دختر دیگه تو زندگیش هست و به خاطر اونه که با زهرا جنگ و جدال داره. خواهر نمیدونی اون دختر کیه؟ نه نمیشناسمش، نمیدونم کیه، اما خودم شنیدم پای تلفن با یه دختر دیگه حرف میزد. داشت قسم و آیه می آورد که دختره رو دوستش داره. من به خاطر برادر بود که دخترمو بهش دادم. از کجا میدونستم که قراره همچین رفتاری باهاش بشه؟ خواهر نگران نباش، انشالله به زودی همه چی درست میشه. با برادر دربارش حرف بزن و اینا رو بگو. اون سعید و سر عقل میاره. بعد از یه صحبت اساسی درست میشه. آره خواهر، یه کاریش میکنم. تو مراقب خودت باش، برادر به موضوع سعید رسیدگی میکنه. کوثر، چندین روزه که سنمو ندیدم، خواهش میکنم بیار ببینمش. آره انشالله چند روز دیگه یه سر میاییم. به برادر امجد سلام برسون. حتما. خیلی مراقب خودت باش. باشه؟ خداحافظ. خدا حافظ، خدا نگهدارت.